به نام خدا سجاد قاسمی هستم با یک آموزش دیگر. در ویدیو براتون یاد میدم طریقه حل مشکلی کار نکردن کیبوردتان. زمانی که کامپیوترتان لپتاپ باشه یا دسکتاپ فرق نمیکنه، کیبورد با استفاده از کیبورد لپتاپ از خودی کامپیوتر باشه یا که توسط یو اس بی وصل کرده باشین، هیچ کدام فرقی نمیکنه. اگر ما با استفاده از ماوس کار کنم کار میکنه، ولی با استفاده از کیبورد زمانی که ما استارت منو رو کلیک میکنم باز نمیکنه و یا چیز تایپ هم نمیتونم. خب چی کار میکنیم؟ مرحله به مرحله ببینین. خب اولین کاری که میکنین در قسمت خب من چون نمیتونم چیز تایپ کنم، اگر بالای از کلیک کردین و تونستین کنترل پنل تان پیدا کنین که خیلی راحت بالایش کلیک میکنین و ادامه تنظیمات هم میبینیم. ولی اگر نتونستین حتی کنترل پنل تان پیدا کنین، چه کار میکنین؟ میین از کیبورد خود دسکتاپ استفاده میکنین. چه قسمی رو پیدا میکنین؟ میین بالای ستین کلیک میکنین، میین در قسمت ایزی اف اکسس و در قسمت آپشن کیبورد پیدا میکنین و در این قسمت ببینین گفته یوز دی آن اسکرین کیبورد، از کیبورد اسکرین آن میکنین تا بر شما یک کیبورد بده. خب با استفاده از این کیبورد من میتونم خیلی راحت جستجو کنم هر چی خواسته باشم. خب میین نوشته میکنین که کنترل پنل براتون در قسمت پیدا میکنه و این چی میکنین؟ باز میکنین. خب در این کیبورد دیگه نیاز نداریم، این رو دوباره بسته میکنم. میین در قسمت ایزی اف اکسس، دوباره در قسمت ایزی اف اکسس میین در قسمت make the keyboard easier to use باز میکنین و در قسمت ببینین یک آپشن در قسمت turn on the filter کی آن است. این چی میکنین؟ آف میکنین و بعدش بالای اپلای و اوکی کلیک میکنین. خب حالا اگر ما دوباره با استفاده از کیبورد فعال شده، اگر ببینین ما بدون ماوس در قسمت است، اگر ما بدون ماوس چیزی بخوایم تایپ کنم و یا کاری انجام بدم، با استفاده از کیبورد خیلی راحت میتونم انجام بدم یا چیزی بخوایم نوشته کنم. و می راحتی ما شما میتونیم کیبورد خود دوباره فعال کنیم. اگر همچنین آموزش‌های دوست دارین، حتما با لایک و کامنت از ما حمایت کنین و این ویدیو رو به دوستانتان بفرستین. تا ویدیوی بعد، بدرود.